امروز میخوایم بریم سراغ اسطوره موسیقی و آرندبی، از ورود به سیاست برای گرفتن مجوز تا اعماق دره‌های اعتیاد و سایت‌های شرط‌بندی و اونم کسی نیست جز امیر تتلو. تتلو 30 شهریور 1366 تو مجیدیه تهران به دنیا اومد، ولی توی خانواده متوسط رو به پایین سومین بچه بود. یه خواهر و یه برادر بزرگتر داره از خودش و همون اوایل کار فهمید که علاقه‌ای به درس نداره و علاقه اصلی اون تو دوران نوجوانیش فوتبال بود. بعد اینکه رفت سراغ فوتبال تو همون اوایل کار به خاطر مشکلات مالی ول کرد و وارد خیابون و فرهنگ هیپ هاپی شد و عاشق رپ شد و شروع کرد به نوشتن و همون هم بود که با خواننده‌های دیگه‌ای مثل حسین توحی، سروش هیچکس، یاس، آرمین 2AFM با اینا آشنا شد و مثل مگنت همدیگر رو جذب کردن. چرا؟ چون هدفاشون یکی بود، همه تو ذهنشون یه چیزی رو داشتن و هنوزم که هنوزه میبینید موسیقی و موزیک ایران زیرزمینیش دست ایناه. اوایل سال 2000 بود که اونا تصمیم گرفتن موزیک ویدیو برو از پیش من که اولین موزیک ویدیو رسمی رپ فارسی هستش رو انتشار بدن و بدن بیرون که واقعا تو زمان خودش ترکون. من موقع خودم خیلی کوچولو بودم و یادمه که عاشق این بودم، یعنی هر روز گوش میکردم تو کامپیوتر داداشم و یه شخصیت اصلی داشتش به اسم روزبه که اون موقع داشت کورس کار رو میخوند و نقش اصلی بود تو موزیک ویدیو، ولی همه کسایی که تو اون موزیک ویدیو داشتن میخوندن معروف شدن و هنوزم معروفن و به یه جایی رسیدن. جز این دلیلش نمیدونیم چیه، ولی فکر کنم همه ادامه دادن، پشت کار داشتن، ولی ایشون نه. روز به امیر تتلو پیشا توهی. بچه‌ها امیر تتلو تو همون موزیک ویدیو الانم بزنید ببینید یه تفاوت بزرگی با بقیه‌شون داشت. اونم این بود که چند تا سبکو میتونست بخونه، یعنی آرنبی میتونست بخونه، رپ میتونست بخونه و باعث شد که اولین آلبومشو به اسم زیر همکف و سال 2012 انتشار بده و بعد از اون خیلی فنای زیادی پیدا کرد و همه فهمیدن که چه خواننده خفنی و چقدر قابلیت‌های مختلفی داره. بچه بعد اون هی کار میداد، یه تایمی بازداشت شد و خیلی فن زیاد پیدا کرده و طرفدارای دو آتیشه، خودتون میدونید دیگه، تتلیتیا. و سال 1396 که انتخابات ریاست جمهوری تو ایران قرار بود برگزار بشه، اومد از ابراهیم رئیسی حمایت کرد، گفتش که شاید بعد اینکه رئیس جمهور شه بهش مجوز بده و یه سری موزیک ویدیو داد واسه حمایت از انرژی هسته‌ای و ایران و این داستانا که هیچ کدوم از اینا نتونست باعث مجوز گرفتن امیر تتلو بشه. بعد اینکه دید هیچ کدوم این داستانا کارساز نیست، تصمیم گرفت بره ترکیه مهاجرت کنه و ادامه فعالیتشو اونجا انجام بده و تو ترکیه خیلی خیلی بیشتر کار میکرد چون فضا واسش بازتر شده بود و 1 سال بعد از اینکه اومد ترکیه پلیس ترکیه دستگیرش کرد از طرف ایران و میخواستش برگردونه، ولی یه کمپین ایجاد شد و تتلیتیا نذاشتن که اونو برگردونن به ایران. میگذره میرسه به تایمی که کرونا میشه. بچه‌ها تایم کرونا یه سری پیجا بودن مثل ساشا صبحانی، مثل دنیا جهانبخش، داوود هزینه، امیر تتلو، اکثرا هم استانبول بودن و اینا چون همه خونه بودن پیجاشون لایواشون ترکیده بود و امیر تتلو هم مستثنا نبود از این قضیه و خیلی لایوهای پرحاشیه‌ای اون تایم میذاشت و فحاشی میکردن به هم دیگه. دنیا جهانبخش رو میآورد بالا، یه سریا تو لایوهای ساشا شیک میزدن، اینجور کارا میکردن تا رسید به اون روزی که یه پست اینستاگرامی آپلود کرد و تو اون پست از تتلیتیا میخواست که نیو فیسا در واقع میخواست که به حرم سراش بیان و این پست باعث شد پیج 4 میلیونی و بزرگ امیر تتلو توسط اینستاگرام بند بشه و بسته بشه و به کل دیگه تصویری از اون نتونه توی اینستاگرام انتشار داده بشه. تتلو هم که دید این داستان پیش اومده گفت خب من میرم سراغ یوتیوب هم درآمدزاییش بیشتر بود براش، چون اینستاگرام فقط این حواشی و این داستانا بود، ولی یوتیوب هر ویویی که میگرفت واسش
یه درآمدزایی هم داشت و موزیکاشو آپلود میکرد، موزیک ویدیو آپلود میکرد. اونجا هم ترکونده بود دیگه، یعنی ویواش از همه بیشتر بود و اونجا هم دوباره لایف های پرحاشیه میذاشت و شروع کرد به رابطه با سحر قریشی و یه بازیگر دیگه که بعد چند وقت اومدن تو پابلیک با هم ویدیو گذاشتن، عکس منتشر کردن. من هنوزم نمیدونم سحر قریشی چرا این کارو کرد، چون به نظرم اون کریری که درست کرده بود و خب به یه موفقیتی تو بازیگری تو ایران رسیده بود حیف بود از نظر من، ولی اتفاقی بود که افتاد، ولی چند ماه بیشتر دووم نیاورد و رابطش با سحر قریشی هم به پایان رسید و خیلی داستانا و حرفا پشت سر هم دیگه بعدش زدن. بچه‌ها تتلو داشت خوب پول در می آورد. من خودم استانبول زندگی میکنم، دوستام که خیلی هاشون میرفتن میومدن میدیدنش، زندگی براش همه چی داشت اوکی پیش میرفت، همه چی داشت چیده میشد، چون هم کنسرت میذاشت، کنسرتاش میانگین 4000 نفر میرفتن. من یه کنسرتش رفتم مثلا دیدم یه فنای عجیب غریبی داره، حالا همتون در جریانی، ولی یه اشتباه بزرگ این وسط انجام داد و اونم اومدش کنسرت بذاره تو اروپا با آدمهای اشتباه و با برنامه‌گذارای اشتباه. بچه‌ها یه چیزی رو بهتون بگم، یه اطلاعاتی که راجع به برنامه‌گذارا که الان دیدین شهرام شپره خیلی دیگه اینجا بودن، اینا یه سریاشون هستن که میان مفری کنن خواننده رو و اینا هم دقیقاً همین کارو با امیر تتلو کردن و ازش پاسپورتش رو به عنوان ضمانت گرفتن، به عنوان تضمین، و بعد اینکه به مشکل برخوردن، اون چیزایی که از لحاظ مالی با هم دیگه قرارایی که داشتن به نتیجه نرسیدن، پاسپورتش رو ندادن. بچه‌ها این داستان همش از یک کلکل شروع شد با آقای مسعود جمالی که قرار بود این کنسرت‌ها رو برگزار کنه و این کنسرت‌ها تماما کنسل شد. یه سریاش پولاش گرفته شده بود، اصلا معلوم نشد باز پرداخت انجام شد یا نه. و سال 2023 در آخر تو کلکل با این آقا و مشکلاتی که برای امیر تتلو ایجاد کرده بود تصمیم به برگشت به ایران گرفت و به صورت زمینی برگشت ایران. این تصمیم طرفدارای تتلو رو توی بحتی فرو برد، چون هممون میدونیم که حتی نصف این صحبت‌هایی که کرد، نصف اون ترکی که به نام انقلاب صلح که برای ایران داد، حتی نصفشون هم تو ایران تو انجام داده باشی، کمترین حکمی که بهت میدم مفسد فعل ارزه و اتفاقی که الان داره میفته همونجوری که میبینی هر چند وقت یه بار تا یه داستانی پیش میاد، تا یه حاشیه‌ای میشه، این قضیه رو بولد میکنن، حکمش رو صادر میکنن به عنوان مفسد فعل ارز و دوباره حالا تجدید نظر میشه و این داستانا کشمکشایی که وجود داره. ولی همه میدونن که جای هنرمند بزرگی مثل ایشون توی زندان نیستش، به خاطر اینکه کار، یعنی هر جای دنیا این صحبت کردن، فوش دادن یا سایت های شرط بندی زندان نداره بچه‌ها و امیدوارم که زودتر در بیاد و فنای خودش رو خوشحال کنه. واقعا دلمون واسه ترکاش تنگ شده. کاری به شخصیتش ندارم، کاری به اون تایمی که حالا مصرف مواد بوده، سایت های شرط بندی بوده، هر چیزی بوده ندارم. ما خاطرات خوبی با موزیکاش داریم و امیدوارم هر چی زودتر این داستان تموم بشه و دمتون گرم که تا اینجا ویدیو رو دیدین. اگه ویدیو رو دوست داشتین حتما لایک کنین و یه کامنت برامون بذارین که انرژی بگیریم، ویدیوهای دیگر رو از دست ندین. تا درودی دیگر، بدرود.